نظام آموزشی ما از کجا اومده؟ نظام ایران نمیگم کلا این سیستم مدرسه و اینها رو کی درست کرده؟ چرا اینطوریه؟ خوبه؟ بده؟ من نه معلمم نه کارم در هیچ نظام آموزشیه، ولی چند ساله که این سیستم برام جالب شده، توجه هم بهش جلب شده، بهش کنجکاوم. دوست دارم بدونم نقشش در این چیزی که ما الان هستیم، جامعه‌ای که الان داریم چیه، در تربیت نسل بعدی چیه، در تربیت خودمون چیه و این راه دیگری داره، طور دیگری میتونه باشه. خیلی از ما فکر میکنیم همینه که هست، مدرسه همینه که هست، کار همینه که هست، اداره همینه که هست، شرکت همینه که هست، کارمندی همینه که هست، کارش نمیشه کرد، همینه، باید هم همین باشه. ولی اینا سوالایی که برای من هست و من نسبت بهش کنجکاوم و یکی از کسایی که کمک کرده یه جوابایی براش پیدا کنم آقای ست گودینه. توی این ویدیوی کوتاه از کانال یوتیوب بی پلاس، من علی بندری میخوام جوابهایی رو که به کمک ست گودین برای این سوالها پیدا کردم با شما در میون بذارم. حرفای این ویدیو رو بیشترش رو از قول ست گودین دارم میگم. از ست گودین ما یه پادکست حالا داشتیم، پادکست خلاصه کتاب لینچپین، مهره حیاتی. توی یوتیوب هم حالا بعداً بیشتر دربارش صحبت میکنیم، تو بلاگ هم ازش گفتیم. خیلی ولی اگه کنجکاوین اسمش رو گوگل کنید، به فارسی و انگلیسی مطلب دربارش زیاده. اما حرف چیه؟ کار چیه؟ اداره اصلا چه جور جاییه؟ اداره، آفیس، شرکت یا کارخونه، اینا خیلی وقتا تو ذهن ما معنی کار همینه، یه جاییه که ما میریم کار میکنیم، یعنی یکی بهمون میگه چی کار کنیم، ما هم همون کارو میکنیم، میگیم چشم، حقوقمون هم میگیریم و بعدش هم خوشحالیم. توی چنین سیستمی برای اینکه موفق بشیم، برای اینکه کارمند نمونه بشیم، کارمند خوب بشیم، چه کار باید بکنیم؟ باید یک، سازگاری بالا داشته باشیم، دو، خوب پی حرف بریم، یعنی فرمانپذیری و سازگاری بالا. اینا ویژگی هستن که کمک میکنن که ما کارمند موفقی بشیم در چنین محیط‌های کاری، یعنی موفق بشیم. نظام آموزشی هم اساساً طراحی شده که ما رو برای چنین رقابتی آماده کنه. مدرسه اصلاً از رو کارخونه طراحی شده مدلش. دسته‌بندی آدما، این که مثلا آدما رو بگیریم بر اساس یکی از ویژگی‌هاشون، ما ویژگی‌های مختلفی داریم دیگه، قد داریم، سن داریم، هوش داریم، هزار تا ویژگی داریم، هزار تا نه، خیلی ویژگی داریم، ولی بر اساس یکی از ویژگی هامون، یعنی سنمون، اونایی که متولد سال 80 اینتو، 81 اینتو، 82 اینتو، اینطوری آدما رو کلاس میکنیم. بعد همه رأس ساعت 8 بیاین اینجا، 9 این کار، 9 تا 9 و ربع این کار، بعد از ظهر این کار، گاهی حتی دامنه وسیع‌تر هم هست، شب تو خونه هم کارات مشخصه، تا یه جایی که بعضی وقتا بجز ساعت خواب بقیهش رو عملاً همون نظام مدرسه برامون برنامه ریخته و داره دیکته میکنه. بعد حتی لباس رو، مدل مو رو، ناخن رو، میگین چی دارم میگم دیگه. حالا هر جای دنیا به نوعی، الان دیگه بیشتر جاهای دنیا اینطوری نیست، ولی خب ما که دیدیم چطوری میتونه باشه. تا چند سال پیش در واقع میدونیم سیستم چطوری بود. مدرسه طرز فکر اینه، مدرسه داره ما رو آماده میکنه برای بازار کاری که توی اون جامعه وجود داره، برای سازگاری در نگاه کلی و فرمون بردن، این که کارمندای سربراهی بشیم، به درد اون اداره و کارخونه بخوریم. اما خب گولاک که نیست که، یه لذتی هم قراره ببریم از زندگی دیگه، باید خوشحال بشیم. با چی خوشحال بشیم؟ فکر چی بوده؟ برنامه چی بوده؟ گفتم با خرید کردن باید خوشحال بشیم. صبح تا شب تولید کن، تولید بره بالا، پروداکتیویتی بره بالا، تولید بره بالا، بعدم خرید کن که هم تو احساس خوشحالی و خوشبختی کنی، هم کارخونه واسه اون مازاد تولیدش یه بازاری پیدا کرده باشه. داستان سیستم آموزشی که ما تو بزرگ شدیم مثلا اینه. خیلی از جاهای دنیا همچنان هم واقعا همین برقراره، خیلی مطابق و بر اساس سیستم خط تولیدی کارخونه ها کار میکنن مدرسه ها. منتها این قصه چند تا نکته داره که خوبه که بهشون توجه کنید. قبل از اینکه نکته هاشو بگم، لطفاً اگر سابسکرایب نکردید سابسکرایب کنید. نصف کسایی که ویدیوهای ما رو میبینن سابسکرایب نکردن. اینطوری یوتیوب ممکنه که ویدیوهای جدید ما رو جلوی چشم شما اصلا نذاره. سیستمش یه مقدار با پادکست فرق میکنه. اگه براتون جالبه و دوست دارید که ما هم بتونیم با برنامه کار کنیم، لطفاً سابسکرایب زنگوله. مرسی. نکته این قصه مدرسه و صنعت و کارخونه چیه؟ یکیش اینه که درسته که ممکنه به نظر ما طبیعی بیاد و اصلا فکر کنیم که خب معلومه همین، باید هم همین باشه، پس چطوری باشه اگه اینطوری نباشه؟
ولی در واقع این سیستم جدیده. تا همین اواخر ما سیستم اینطوری نداشتیم، سیستم کاری اینطوری نداشتیم. ما اینو خودمون درستش کردیم، مدرسه های اینطوری رو خودمون درست کردیم، ساخته دست انسان برای یه نیازی. پس یه زمانی، همیشه اینطوری نبوده، یه زمانی نیازهایی وجود داشته، این سیستم درست شده. پس همیشه هم لازم نیست اینطوری بمونه، میتونه عوض شه. نیازهای ما اگه عوض شده باشه، سیستم اون هم میتونه و باید عوض شه. نکته دیگه اینه که شما ممکنه بگی اصلا برای چی؟ اصلا ما داریم زندگیمون رو میکنیم، کارمندیمون رو میکنیم، آسه میریم آسه میایم، چی کار داریم؟ چرا به خودمون سختی بدیم؟ چرا بخوایم از این سیستم بیایم بیرون؟ چرا به این سیستم اعتراض داریم؟ آقای ست گودین میگه که لیاقت شما بیشتر از این حرفاست. هر کی باشی لیاقتت بیشتر از اینه. درسته که این مدرسه و بالا رفتن بهره‌وری و اینا ما رو کشیده تا اینجا، این پیشرفت‌ها رو به خاطر این داریم، ولی معنیش این نیست که ما از اینجا به بعدم باید با همین فرمون بریم. این سیستم برای مشکلات 100 سال پیش طراحی شده و خیلی هم خوب بوده. امروز ولی مشکلات 100 سال پیش نیست. شما به مغزهای بزرگ امروز، آدمای مهم اجرایی، آدمای مهم فکری بگی مشکلات بزرگ دنیا چیه، یکی میگه مثلا تغییرات اقلیمی، یکی میگه محدودیت منابع، یکی میگه نابرابری. ولی 100 سال پیش که مشکلات اینا نبود که. 100 سال پیش میگفتن مشکل چیه؟ میگفتن 1 نیروی کار از کجا بیاریم، 2 مازاد تولید کارخونه‌مون رو چیکار کنیم. برای حل کردن این دوتا مشکل، جواب دادن این دوتا مسئله، این سیستم درست شد. خیلی هم خوب جواب داد. مهارت لازم برای کارگر خیلی آمد پایین. خط تولید، هر کارگری میتونه هر کاری رو بکنه، کارگر ارزون، فراوون، آموزش مجانی، آموزش فراگیر، میلیون ها کارگر مطیع، سازگار، ارزون درست شد برای کارخونه ها. بعدم از اون طرف با تبلیغات، با رشد مصرف گرایی، مازاد تولید مصرف کننده پیدا کرد. آدم 100 سال پیش در طول زندگیش چند تا کفش میپوشید؟ یه دقیقه شما فکر کن پدر بزرگ در طول زندگیش جد شما مثلا چند جفت کفش پوشیده. بعد فکر کن شما تا همین امروز چند جفت کفش پوشیدی، یا لباس یا هر چی. سیستم خوب طراحی شده، تولید رو برده بالا، بعد جوابم داده، برای همون مازاد تولید نیاز درست کرده و مصرف میشه. ولی ما دیگه از اون مسائل عبور کردیم. مسئله امروز ما اصلا اونها نیست. ما برای مسائل امروزمون سیستم امروزی میخوایم که آدمی رو تربیت کنه، پرورش بده که بتونه مسائل امروز رو حل کنه. اگر شما از ست گودین بپرسی که نسل فردا، اونایی که امروز میرن مدرسه، چی باید یاد بگیرن، میگه به نظر من مهارت رهبری و حل مسئله، problem solving و leadership. میگه جامعه ما آرتیست میخواد، هنرمند میخواد، به اون معنی که توی اپیزود مهره حیاتی توضیح دادیم. آدم دست و دلباز میخواد، آدم بخشنده، آدم خلاق میخواد، آدم پرسشگر میخواد، آدم شفاف میخواد، آدمی میخواد که بدون راه حل غم و مشکل و افسردگی و ناراحتیش بیشتر خرید کردن نیست. این چیزا رو لازمه یاد بگیریم. من راستش ست گودین رو خیلی بهش علاقه دارم، خیلی برام الهام بخشه، خیلی سر حالم میاره، بهم روحیه کار کردن میده هر وقت شل و کم انگیزه میشم. اما بجز این طرز فکرش هم روی من اثر گذاشته. یعنی بارها دیدم که همین حرفاشو دارم برای دوستانم تعریف میکنم، نمیدونم چقدر به دردشون خورده، ولی گفتم اینجا هم بگم، به شما هم بگم، شاید به درد شما هم خورد. اگر جالب باشه برای شما، اینجا بعدن هم از ست گودین صحبت میکنیم. مفصلتر این حرفا رو میتونید تو کتاب لینچپین بخونید یا خلاصش رو توی پادکست بی پلاس بشنوید. من علی بندری، این کانال یوتیوب بی پلاس.